آقا قربان یارا ماشاءالله چه زبردست جای جور شده نه؟ آها والله چیز دیگه بود تیم کوی دیگه آن علمی تیم کویا دیگه علمی برپار سیل کنه بیتاب میشه بس حرکت که طرف کو آن اونو کو سن طرف جل والا کیسا ور سیل دو آن یعنی طرف هم برف زده باشه دی طرف لازمیه چهارشاخ را خود زده یعنی چنگه که تاشته او ماشاءالله زرغونه چلتنه کوی مرداره حالا اون طرفا چیک چاک آوده خوب مایه ریزه ریزه داره کدام جگهش هسته؟ اما شیلیش اوه اون مو او تقریبا طرفی بولان ما را بخیر همی هن؟ همی کجا هموش اخیری من یه سمندر ما را خوبی آقای نبی بخیری بشکی والله سنگر گرفتم اینجا عجب موسم موسم خو ماشاءالله بهترینه یعنی بخیر رسیدی آن ما رسیدی بخیر نبی صبر کنید خدمت نبی سلفی دیگه بیشتر بخدا وای صبر مطلب نو آدم نو بالکل نو آدم اون تبالی سه چهار تاریخ پهله یارو چهار فرشی یار چه فرشی خود این تبالی که زمین و السلام علیکم من رسیدم این ٹھکانہ خوب کردی که رسید برم جلو گردیدی همین ٹھکانه تو خیلی پرا شو باریش بالیده نه؟ لیکن این جای خشک است یعنی جایش بس تره دیگه این جای تره این جای هرچی قصد برف بباره باریش بباره یعنی نیر بگر تو آها یار این قدرت دیگه تل چی قصد خوشنمایه ٹھکانے مدد مدد ده انتظار چای شدین؟ چای رو بخوری بایی که جان مو گرم بایی یاره چای قضا جور نمیشه با ننیج بیشن خود گرم کن یار چی دوده ماشالله بعد کی دا چیم جلدی اثر بونه چیم آیدم سخت نگید عجب گرگر لنبه شده بایی جای است دیگه مگر چیزه جوز وزورم بر کده از چیز از چه جوشه بر کده آتیش مگر دا غول نیه صحیح یعنی میشته دیگه محمد نه بگر من آتیش دا تای شاینا که اینال سیشت بس صحیح بس
مزه میده؟ خوب میچسبه. چای قوق والا دیگه. والله. این آقای نبی بلده گرم شده و آتیش لمبه کرد دیگه. آن صبر ننداز دیگه. دیگر باید نوشی جان که چای. آقای میده سوی؟ یعنی دوستا آقای قربان نگیه درو ټیکانر میخواه کم کټه کنه. یعنی درو سنگار میده کده راییه. به این کار یک روز نیست. مطلب هردف که امینجی چکر آمدی باز همینطور کم کم لگیا باشی نه؟ این چنیه توڑیم که آدم بایره نه؟ بایر ما که امروز آمدی ده نیادی کار کدو نمادی که کار کنی اینجا. باز همونطور یک تفریح آمدی برای چای خوردو. باز ما دیدم بیکاری بس گفتم بیا امینجی کم سنگایش هم میده منی جانم گرم مایه نه؟ آن ماشالله توقت اینی جگه آم آونم ده نه؟ نه آن خوشکه. نالی اینی جاتیش داخل کدیم و انگارش بینه. درو آقای نبیم خود درو گرم کده راییه. قوغمون بسیار کم منده. اینی قوغ از مایه. اونو مالتی از مایه. مالتر نوشی جان دیگه. آقای نبی بله. رمضان ده تو نمایه؟ رمضان یار زیاد ده یاد مای زیاد. جایش خالی بایی. جایش خالی جای مینایش خالی. جای ماین گورکویش یار او خدا خبر دگوجه یه تیما گوجه رفته ماین گورکدو. او دیگه طرفای ان نورک باشه دیگه جگه باشه. خونم ده. این آقای امید فامیلی لگیه کار داره بایی. آقای قربانم لگیه. جوال باشیم. در ایراده کار کدوم داد بایی؟ نه چای خوردو ماری. ایراده چای خوردو نمازی بازم یک کم چیم پاسیم کنه چایم بخورم. باز این جماعت سیل کدی گفتی والله امیر کم بیکنی بهتر است. نه بالکل. باز آن طرف است تا پریده ایه دیگه. کبش کار کن بیانو. برابر مشه. بایی امیر خوب تکانه جور کنی یک آدم بای امیجی بیش نه از باریش بچاو باشه از برف بچاو باشه. بالکل. اما اگر دعا نکردم چیش خود دعامونه. مستقیم دعا. آه که یک چند دیره میجی بیش نه. اینه بایی غار برابر کنی نده. یار امی هر کس غارمار جور نه چنانه جور نه بسیار مهنت میخواه. اینک ما در زیادتر جگه موری غار جور کده نه یکو مهنت نه دیگه بسیار مزه میده قرار بیشی ریلکس. لیکن این که ما در خودم جور نی واقعی که میگن بسیار مشکل کار است. احساس یعنی احساس. نه آقای میدم لگیه بایی. بس از دیگه اندوالان گزارش که امی ویدیو را سیل توسط امزی ویدیو کست هر جای دیدین که ټکانه جور کده امی تر بس کوشش کن که زیاد کشره نکن. در جای کست آتیش داغ نکن که مطلب صبح روزم یک آدم دیگه باید شته بیتنه. صبر نال سنگ کچا کچا بایی. اصلا صفایی که خاص خیال رکی. صفایی کست بسیار خیالش بیله خوب است. دوستا ما نالی زیاد کار کده من داشت نالی درو چای دا بجار مخری. آقا قربان من داشته؟ آره من ده نشدم خسته شدم. آقا قربان خسته شده. آقا نبی چطوره؟ آقا نبی نه بایی مو ریلکس. یعنی دیگه نانو دیگه چیز است؟ پراتا. یعنی شکست آملیت است. یعنی دیگه ازی چشی
عشق چتریه یار خوب مزه میده نه دمزی مندگی چای زبردست بیا این انار ټوټه نه برای حیوانا کی باید بخوره به یمین آن مخودون مخورده الواری حیوانا آن بالکل چرا نه یعنی آواسته بلش بندازی آوام که نیه نه سیالیه دیگه فول دوستای عزیز از ما منال پیکادو شروع دیگه از سه طرف خانه باری امینجی کس امروز نه ویدیو از ما در اختتام میرسه هر کس ویدیو را سیل کرد خوش آمد لایک کامنت و سابسکرایب ضرور کنه خدا حافظی ناصری تمام شما تا برنامه آینده را